داری چی کار میکنی؟ حرفامونو میشنوی ها؟ نه خانم بزرگ گفتم براشون شیر بیارم، اومدم دنبال اون. مگه جعبه شیر توی اتاق منه؟ دروغگوی احمق، گم شو. باشه. میبینی؟ این دختره که جاسوسه. نمیدونم باز چه قشقرقی را میرسه. خب بگو چی داشتن میگفتن؟ در مورد شما که چیزی نمیگفتن، داشتم برنامه میریختن یه جایی بیرون برن. درست شنیدی؟ راست شهناز خانم منو دید، خدا رو شگه یه بهونه آوردم و فوری اومدم بیرون. حتما پشت سر من حرف میزدن. من همه چی رو میدونم. واسه من زرنگ بازی در میاره. به هر حال یه روزی بالاخره مدرک رو پیدا میکنم دیگه. اون وقت ببین یه جوری به حسابش میرسم، یه کاری میکنم که هیچ وقت یادش نره. خوب کاری میکنید. اینجا مادر شوهرشون مریضه، اما اونا دارن برنامه خرید میریزن.